سلام، وقت بخیر. چرا بعضی از بچه‌ها تو فروشگاه یا اسباب بازی فروشی قشقرق راه میندازن و ما رو مجبور میکنن که اون چیزی رو که میخوان براشون بخریم؟ چون من و شما قانونمند نیستیم. پدر و مادری که قانونمنده به بچهش یاد داده که ماهی 1 بار، 3 ماه 1 بار، 6 ماه 1 بار میتونی اسباب بازی انتخاب کنی و ما برات میخریم. اینطوری به غیر از اینکه خودمون قانونمند میشیم، به بچه هم داریم 2 مهارت یاد میدیم. اول اینکه تو باید برای رسیدن به خواسته ها صبر کنی. دوم اینکه تو نباید مصرفگرا باشی. پس تو سن نوجوانی و بالاتر از خریدی که میکنه لذت میبره و به اندازه خرید میکنه. اگر مطالب منو دوست داشتید میتونین سیو کنی، لایک کنی و برای خانواده هایی که میدونین نیازمندن که بشنون هم بفرستی.